ولسوالی دایمیرداد از جمله ولسوالی های مشهور ولایت میدان وردک به شمار می رود. ولسوالی دایمیرداد یکی از مناطق طبیعی و زیبای کشور با داشتن مناظر چشم نواز و تاریخ غنی و قلعه‌های تاریخی توجه بسیاری را به خود جلب کرده است. این منطقه به دلیل موقعیت جغرافیایی و منابع آبی خود از اهمیت خاصی برخوردار است. دایمیرداد ترکیبی از کوههای سرسبز، چشمه‌های آب، رودخانه‌های خروشان و فضای آرامش بخش است که آن را به مقصد مناسب برای طبیعتگران تبدیل کرده است. ولسوالی دایمیرداد یک منظره چشمگیر از سرسبز و کوههای بلند است که کوه نهر آهو از کوههای مشهور این منطقه می باشد که این کوه‌ها پر از چشمه‌های طبیعی و رودخانه‌های جاری است که از دل کوهستان‌ها سرچشمه می‌گیرد. آب‌های زلال و خنک این منطقه منبع برای آبیاری زمین‌های زراعتی اطراف است. همچنین این منطقه در فصل بهار و تابستان به دلیل آب و هوای معتدل و مناظر سرسبز محلی محبوب برای کوهنوردان و گردشگران می‌باشد.